از کجا بفهمم واژن زنم مناسبه یا نه؟ آیا تا حالا فکر کردید که اندازه واژن چقدر میتونه بر لذت جنسی شما تأثیر بذاره و چطور میتونید بفهمید که آیا اندازه واژن زنتون یا دوست دخترتون برای شما مناسبه یا نه؟ تو این ویدیو قراره بهتون بگم که چطور با یک روش ساده میتونید مطمئن بشید که اندازه واژن برای رابطه شما مناسب و لذت بخشه. نظرتون چیه؟ با ما همراه باشید و نظرتون رو برامون بنویسید. سلام، مریم هستم. من ویدیوهایی رو میسازم که به شما کمک میکنه بهترین رابطه عاطفی و جنسیتون رو در زندگیتون داشته باشید. همتون رو دوست دارم. اندازه واژن یک لوله عضلانیه و انعطاف پذیر هستش که از قسمت خارجی بدن تا رحم کشیده میشه. طول اون معمولاً بین 7 سانتی متر تا 10 سانتی متر هستش. خب و میتونه در طول تحریک و زایمان هم کشیده بشه. واژن نقش مهمی رو در رابطه جنسی و زایمان میتونه داشته باشه. حالا چطور میتونید بفهمید که اندازه واژن برای شما مناسب هست یا نه؟ اول از همه باید بگم که اندازه واژن در واقع خیلی متغیر و انعطاف پذیره. وقتی که زن تحریک میشه واژن کشیده و عریض‌تر میشه تا راحت‌تر بتونه تحریک و دخول رو تحمل بکنه. بنابراین شما ممکنه فکر کنید که اندازه واژن شریکتون بزرگتر یا کوچکتر از چیزیه که فکرش رو میکنید، اما این موضوع معمولاً تأثیری روی لذت جنسی نداره. برای مثال شاید یک مرد فکر کنه که واژن باید حتماً به اندازه آلت تناسلیش باشه، اما واقعیت اینه که واژن قابلیت کشش زیادی رو داره و میتونه به خوبی با اندازه های مختلف هم سازگار بشه. اگر توی رابطه جنسی شما یا شریکتون احساس راحتی و لذت میکنید، نشونه خوبیه که مناسبه و اندازه واژن با آلت تناسلی شما منطبقه. رابطه جنسی مکرر بدون ناراحتی یکی از نشونه‌های مهم که میتونه بهتون بگه اندازه واژن همسرتون مناسبه اینه که میتونید بدون هیچ مشکلی چند بار در هفته رابطه جنسی داشته باشید. اگر بعد از هر بار رابطه همسرتون همچنان راحت و خوشحال باشه و هیچ نشونه‌ای از درد یا ناراحتی نداشته باشه، یعنی همه چیز خوبه. مثلا فرض کنید 2-3 شب پشت سر هم رابطه دارید و همسرتون هر بار بعد از رابطه بهتون میگه که از رابطه لذت برده و هیچ مشکلی نداره. این یعنی واژن به خوبی با شرایط سازگار شده و اندازش برای رابطه مناسب هستش. همین که میتونید با خیال راحت و بدون نگرانی از درد یا سوزش رابطه رو تکرار کنید، نشونه اینه که همه چیز درسته و نیازی به نگرانی نیستش. اگر به دنبال این هستی که کیفیت زندگی رو بهتر کنی، به جای درستی اومدید. ویدیوهای کانال به شما کمک میکنه، پس با ساب و لایکتون ازمون حمایت بکنید تا بیشتر دیده بشیم. بریم برای ادامه ویدیو. تجربه راحتی و لذت در رابطه جنسی. برای اینکه بفهمید اندازه واژن همسرتون مناسبه، یکی از بهترین نشونه ها راحتی و لذت در رابطه جنسی. وقتی همسرتون در حین رابطه احساس راحتی میکنه و خبری از درد نیستش، این یعنی همه چیز خوبه. مثلا اگر همسرتون بعد از دخول به جای اینکه از ناراحتی یا سوزش شکایت بکنه، احساس خوبی رو داشته باشه،
و از رابطه لذت ببره، این یک علامت مثبت هستش. گاهی ممکنه حس کنید که دخول خیلی راحت نیستش، اما این همیشه به معنی مشکل در اندازه واژن نیستش. ممکنه مسئله به روون نبودن یا آماده نبودن بدن مربوط میشه. در این موارد استفاده از مقداری روان کننده یا پیشنوازی طولانی میتونه کمک کنه تا رابطه بهتر بشه. اگر بعد از رابطه هر دو احساس رضایت داشتید و همسرتون هم نشونه های رضایت رو نشون میده، مثل آرامش بعد از رابطه یا لبخند، این یعنی اندازه واژن مشکلی نداره. پاسخ به تحریک‌های جنسی. یکی دیگر نشونه‌های مناسب بودن اندازه واژن واکنش بدن همسرتون به تحریک جنسیه. وقتی که تحریک میشید، واژن به طور طبیعی تغییر میکنه و خودش رو آماده میکنه. مثلا ممکنه متوجه بشید که همسرتون وقتی تحریک میشه ترشحات بیشتری رو داره و واژنش کمی کشیده تر میشه. این یعنی بدنش به خوبی داره به رابطه پاسخ میده. اگر توی رابطه همسرتون بدون هیچ مشکلی واژنش به اندازه کافی گشاد میشه و پذیرای دخول هستش، این نشون میده که اندازه واژن مناسب هستش و متناسب با نیازهای رابطه شماست. یه مثال ساده اینه که وقتی همه چیز به خوبی پیش میره و هیچ ناراحتی از طرف همسرتون حس نمی کنید، یعنی همه چیز خوبه. بازگشت به حالت طبیعی. یه نکته جالب اینه که واژن بعد از هر رابطه جنسی میتونه به حالت طبیعی خودش برگرده و این یک نشونه خوب از انعطاف پذیریشه. یعنی حتی اگر فکر کنید که بعد از دخول ممکنه تغییراتی توی واژن ایجاد بشه، اما در واقع اینطور نیست. مثلا بعد از یک رابطه لذت بخش همسرتون شاید چند دقیقه بعد به حالت عادی برگرده و هیچ احساسی از تغییر توی بدنش نداشته باشه. این ویژگی نشون میده که واژن میتونه به راحتی با شرایط سازگار بشه و بعدش به حالت اولیه هم برگرده. اگر همسرتون بعد از رابطه احساس راحتی داره و هیچ دردی رو تجربه نمیکنه، یعنی بدنش به خوبی به حالت طبیعی برگشته و این یعنی اندازه واژن برای رابطه با شما مناسبه. استفاده از روش‌های مختلف در رابطه. یکی از راه‌های خوب برای فهمیدن اینکه آیا اندازه واژن همسرتون مناسبه یا نه، امتحان کردن پوزیشن‌های مختلف در رابطه جنسیه. وقتی می‌بینید که در هر پوزیشنی همسرتون راحت و راضی به نظر میادش، یعنی واکنشش به خوبی با اون حالت سازگار شده. مثلا یک شب میتونید یک پوزیشن جدید رو امتحان بکنید و اگر همسرتون همچنان احساس راحتی میکنه و از رابطه لذت میبره، این نشونه خوبیه که اندازه واژن براش مشکلی ایجاد نمیکنه. همین که میتونید بدون هیچ نگرانی از ناراحتی یا درد پوزیشن‌های مختلف رو امتحان بکنید و همچنان هر دو لذت ببرید، یعنی همه چیز خوبه. وقتی میبینید که توی هر حالتی همسرتون خوشحاله و هیچ مشکلی نداره، این یعنی واژن به خوبی با اندازه ها و نیازها هماهنگ میشه. استفاده از لوبریکان. اگر گاهی حس می کنید که دخول به راحتی انجام نمیشه یا همسرتون کمی خشکی داره،
استفاده از لوبریکانت میتونه خیلی کمک کننده باشه. مثلا ممکنه یک شب بعد از پیشنوازی احساس کنید که هنوز هم کمی خشکی وجود داره و دخول سخت‌تره. توی این مواقع یک مقداری لوبریکانت میتونه خیلی راحت همه چیز رو بهتر بکنه و باعث بشه که هم شما و هم همسرتون بیشتر لذت ببرید. این کار نه تنها دخول رو آسان‌تر میکنه، بلکه باعث میشه همسرتون هم بدون هیچ ناراحتی از رابطه لذت رو ببره. به نظر شما چطور میتونید بفهمید که آیا اندازه واژن زنتون یا دوست دخترتون برای شما مناسب هست یا نه؟ برام کامنت بذارید. لطفاً سابسکرایب و یک لایک رو بزنید.